این کلمات من که این ادله را که من اینجا عرض میکنم و بیان میدارم توجه بکنند. آخر اگر من کلام باطلی میگویم، کلام اشتباهی میگویم که در کتاب و سنت نیامده، خب شما تذکر بدهید. اونجا شماره را میگذارم، میگم که خط مخالفین، شما از خط شیعیان زنگ بزنید، از خط مخالفین زنگ بزنید و من تذکر بدهید که اینجا را که شما این مطالب را میگویید، این مطالب شما خلاف واقع است و اشتباه است. خب و اون هم که قدرتش را ندارید و حرفایی که من میگویم میدانند همه بینندگان محترم که از روی دلیل هست و از روی حجت شرعیه هست و کلام اهل بیت اطهار علیهم السلام هست. پس این همه روحانی، این همه عالم، این همه معمم، این همه عمامه پوشان سیاه و سفید که این همه مدت